ای خدا چقدر لذت میبرم که کنارت هستم عزیز دلم. واقعا خدا چقدر منو دوست داره که تو رو روبروی من قرار داد. محدثم، بی منت اومدم تا تمام کارهات انجام بدم. دستت رو میبوسم که اومدی پیشم تا معنی عشق و محبت رو بفهمم. عزیز دلم، خیلی دوستت دارم، واقعا عاشقتم. عزیزم، تلاش میکنم و دعا میکنم که خدا شفای تو رو بده، که مطمئناً همینطور هست و خدا صدای ما رو میشنوه. عزیزم، چقدر مردم ایران دوستت دارن که برات دعا میکنن و خالصانه دوستت دارن. محدثم، من دست مردم رو میبوسم که اینقدر محبتشون شامل حالمون شده. خدای شکرت، خدای شکرت عزیز دلم. تا ابد در کنارت هستم و دوستت دارم.